سلام بچه‌ها، با یه قصه جدید اومدم پیشتون. چه قصه ای؟ حسنی نگو یه دسته گل. توی ده شلمرو حسنی تک و تنها بود. حسنی نگو بلا بگو، تنبل تنبلا بگو، موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. نه فلفلی نه قلقلی نه مرغ زرد کاکلی، هیچ کس باهاش رفیق نبود. تنها روی سپایه نشسته بود تو سایه. باباش میگفت حسنی میای بریم عمو؟ نه نمیام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ نه نمیخوام. پر علاقه کت خدا یورتمه میرفت تو کوچه ها. اوراق چرا یورتمه میری؟ دارم میرم بار بیارم، دیرم شده، عجله دارم. اوراق خوب و نازنین صدر هوا صبح بر زمین، یه کمی به من سواری میدی؟ نگه نمیده. چرا نمیدی؟ واسه این که من دریزم، پیش همه عزیزم. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. قازه پرید تو استخر. تو اردکی یا قاضی؟ من قاضی خوش زبانم. میای بریم به بازی؟ نه جانم. چرا نمیای؟ واسه اینکه من صبح تا غروب میونه آب کنار تو مشغول کار شستشو. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. در شد و یه جوجه دوید و اومد تو کوچه. جیک جیک کنان گردش کنان اومد پیش حسنی. جوجه کوچولو، کوچه موچولو، میای با من بازی کنی؟ مامانش اومد. قد خدا، برو خونتون تو رو به خدا. جوجه ریزه ببین چقدر تمیزه. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. حسنی با چشم گریون پا شد و اومد تو میدون. ای قلقلی، میای با من بازی کنی؟ نک نمیای. چرا نمیای؟ فلفلی گفت من و داداشم و بابام و عموم هفته‌ای 2 بار میریم حموم. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. حسنی دوید پیش باباش. حسنی میای بریم حموم؟ میا. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ میخوام. حسنی نگو یه دسته گل، تر و تمیز و توپل و مپل. توی ده شلمرو حسنی دیگه تنها نبود. تا قصه بعدی، خداحافظ.